سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پوئتریه و اگه دارید من رو میبینید قطعا از علاقه‌مندان به شعر فارسی هستید. پس بریم سراغ پرونده گلستان سعدی و حکایات جذابش. خب، ادبیات فارسی کم معجزه به خودش ندیده. از دوران گذشته بگیریم بیایم برسیم به امروز و به شاعرای معاصرمون. هر کدومشون در کلامشون معجزاتی داشتن، هر کدومشون در کلامشون اعجاز داشتن. حقیقتا از حافظ بگیرید با اون مکتب رندی عجیب و غریبش که بنا کرده بود و به اون سبک زندگی میکرد که خب غزل‌های بسیاری رو ازش خوندم تا امروز و تفسیر کردیم و با هم لذت بردیم و حقیقتاً شاید نزدیکترین دیدگاه به زندگی مدرن رو داشت. تا بریم عقب‌تر به مولانا برسیم با دیوان شمس یا دیوان کبیر که حقیقتاً در سرودن اون یک دیوانه کبیر بود و کاملاً از خود بی خود شعر می سرود. اون هم اشعاری رو داشت در قالب پند و اندرز و در مثنوی به شما حتی راه سیر و سلوک رو نشون میده. در معاصرین هم همینطور. شاعرای معاصرمون هم هر کدومشون جذابیت‌های خاص خودشون رو دارن، اما تمام نزدیکان من میدونن که من اگر قرار باشه از جمیع جهات به یک شاعر نگاه بکنم و انتخابش بکنم، قطعاً انتخابم سعدی خواهد بود. دلایل گسترده‌ای داره، اما دم دست‌ترین و واضح‌ترین دلیل این انتخاب اینه که سعدی ساده سخن میگه اما عمیق. یعنی اینطور نیست که اگر برای شما ساده صحبت میکنه روی سطح میمونه، نه، کاملا نفوذ میکنه به عمق، اما این رو با زبانی میگه که همه فهم باشه، عام متوجهش بشه و به همین دلیل هم روی محاوره ما و ادبیات فارسی یک تأثیر بسزا گذاشته. بیشترین ضرب المثل ها رو از کتب سعدی داریم، از گلستانش، از بوستانش، از مواعظش، از غزلیاتش و قص الهازا از بقیه اشعاری که سروده. به خاطر اینکه عامه فهم هست و به جان میشینه. نیاز نیست که شما برای دریافت یک مطلب عمیق متوسل به ترجمه کلماتی بشید که از پسش ممکنه بر نیایید. شاهد مثالش غزلی است که یک بخشیش رو یونایتد نیشنز بالای سردرش زده: بنی آدم اعضای یکدیگرند که در آفرینش ز یک گوهرند، چو عضوی به درد آورد روزگار، دگر عضوها را نماند قرار. یک پیکرند هم بیان شده، یک دیگرند هم بیان شده که دلایلی هست پشتش که همون یک دیگرند صحیح هست، حالا بگذاریم واردش نمیشیم. به موضوعی اشاره کرده که شاید امروز درست بفهمیدش و درکش بکنید، اما اگر به چند سده قبل برگردید، اصلا برید همین قبل انقلاب صنعتی، خیلی هم دور نه، متوجه این موضوع میشید که این کلام سعدی رو شاید بشر اون روز درست متوجه نمیشد. یک نفر ممکن بود در یک جزیره دور افتاده، دور از خشکی به هم پیوسته در حقیقت قاره ها، در حال زندگی می بود، در حال کشاورزی می بود، در حال ماهیگیری می بود یا هر چی مقتضی به موانع و شرایط جغرافیاییش، و هیچ وقت تصور این رو نداشت که ممکنه اعمالش و در حقیقت خردورزیش یا چه میدونم هنرش یا شغلش یا هر اون چیز دیگری در زندگیش یا سبک زندگیش حتی تأثیر بسزایی بذاره در یک آدم در اونور کره زمین، آدمی که ممکنه هیچ وقتم نبیندش. شاید چند سده قبل این حرفا رو متوجه نمی شدن، اما امروز بهتر میفهمنش. دائما امروز میبینید اخبارش رو، همین الان دارید میشنوید، مجمع برگزار میشه، کنفرانس تشکیل میشه برای مسائلی که خود بشر رقمش زده. یکیش همین وضعیت گرمایش کره زمین هست که دارید امروز روز مکررن میبینید. اخبار پوشش داده و اخبار تقریبا میشه گفت بمباران خبری شدید در رابطه با این موضوع که بشر نگران اینه که دیگه زمانی نداره و به همین روش اگر بره جلو ممکنه این یخهای قطبی هم آب بشه و بخش زیادی از جزایر در دنیا زیر آب فرو برن، بخشی از کشورها زیر آب فرو برن. چیزی که اون روزی که بشر شروع به تولید نفت کرد، شروع به تولید زغال سنگ کرد، شروع به نمیدونم این قسم مسائلی که میدونید خیلی هم ربطی به ماجرایی که امروز میخوام صحبت بکنم نداره، بهش فکر هم نمیتونست بکنه که سعدی داره چی میگه، اما همون موقع داشت این رو هشدار میداد که اعضای یکدیگر اینا
که سرنوشتتون به هم گره خورده. سرنوشت دور افتاده ترین فرد در دور افتاده ترین بخش از کره خاکی به سرنوشت بقیه مربوطه و این اعمالی که ما مرتکبش میشیم در انتها مسلما نه فقط گریبان خودمون بلکه گریبان هم نوعانمون رو هم خواهد گرفت. بنابراین میپردازم به سعدی و اعجاز سخن سعدی. میخوام گلستان رو براتون بررسی بکنم. پرونده است که باید حتما بازش میکردیم چون بسیار پند و اندرز درش هست و سعدی یک تکنیک جذاب رو به کار برده. اگر نگم مهمترین کتاب، باید بگم یکی از مهمترین کتب در قالب نثر هست، به خاطر اینکه یک روش جذاب داره. نثر مسجع، یعنی نوشته هست، مثل داستان نوشته شده اما مسجع هست، آهنگین هست، مواج هست، موزون هست. حتی اگر یک گهگداری کلماتش رو با هم جابجا بکنید ممکنه بتونید اون رو در قالب یک غزل هم بیان بکنید. به این ترتیب خیلی مواج و موزون این رو سروده که یکی از نغزترین آثاره. یک نسخه خطی خیلی معتبر ازش هست که فکر می‌کنم چند سال پس از مرگ، زیر 100 پس از مرگ سعدی جمع آوری شده بود و نوشته شده که در ژنو الان نگهداری میشه و بسیار نسخه مهمی است و مواردی رو که میخونم، حکایاتی رو که میخونم سعی میکنم که مطابق بر اون نسخه بخونم، به خاطر اینکه دسترسی بهش دارم، دسترسی به نسخ چاپی دارم ازش. بنابراین نسخه‌ای که براتون میخونم رو سعی کردم تا جایی که میتونم تدقیق بکنم. این کتاب از یک دیباچه تشکیل شده و 8 باب. دیباچه همون مقدمه هست که خب اکثر کتاب‌ها رو شامل میشه، اما این دیباچه و این مقدمه یه مقدار گسترده است، یعنی خیلی مفصله. البته خیلی مهمه، اما چون خیلی گسترده هست و من نمیدونم که ممکنه حوصلتون رو سر ببره یا نه، این مقدمه رو کنار گذاشتم و امروز از همون اولین حکایت باهاتون شروع میکنم، به خاطر اینکه این دیباچه باز هم ضرب المثل‌های بسیار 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 زیاد و مفید و عمیقی توش هست. اما میذارم زمانی که یه مقدار جذب گلستان شدید، جلو رفتیم، تحمل شنیدنش رو داشتید، توی 2-3 تا پست 1 ساعته جمعش میکنم، چون سر جمع فکر میکنم باید اگه بخوام کل دیباچه رو بررسی کنم حدود 3 ساعت وقت براش بذارم. این کار رو حتما میکنم، بسته به بازخوردی که از شما میگیرم و ببینم آیا چقدر به خوندن گلستان سعدی و عملاً دیباچش علاقه پیدا خواهید کرد. جذابیت گلستان سعدی مهمترین بخشش، اگه نثر مسجع و آهنگینش رو بذاریم کنار، اینه که نمیدونم دقت کردید اگر قرار باشه کسی برای شما داستانی رو روایت کنه که در قالب اون داستان به شما پندی بده و اون داستان اندرزگونه و پندگونه باشه، ممکنه یه ذره ملالت بار باشه، ممکنه اگر خیلی طولانی باشه حوصلتون رو حتی سر ببره، اونقدر جاذب نباشه، اونقدر نکشه شما رو دنبال خودش. سعدی این رو میدونسته. سعدی انسان باهوشی بوده و متوجه این مسئله بوده و توان خودش رو در داستانگویی کوتاه اینجا به رخ کشیده. داستان‌های بسیار کوتاهی هستند. یک نثر مسجعی دارن روی شاید بینابینشون چند بیتی، اما در قالب شاید بگم 1 صفحه، چند سطر نوشتار، یک داستان و یک پند مهم رو به همون شیرفهم میکنه عملاً و این جذابیتش هست. بنابراین پست هایی که من بعد از حکایات سعدی و گلستانش میذارم پست های بلندی نیستن، اما پس از اون باید بشینید و واقعا ساعت ها بهش فکر بکنید. بنابراین دیباچه رو کنار میذاریم و امروز میریم سراغ حکایت اولش. چندین باب هست که عرض کردم، 8 باب هست. در رابطه با سیرت پادشاهان، در رابطه با عشق و جوانی یک بخش داره، در رابطه با ضعف و پیری یک بخش داره، در رابطه با فواید خاموشی یک بخش داره، فواید سکوت که به نظر من مهمترین بخشش هم هست. امروز میریم از باب اول، یعنی بخش اول، میرسیم به حکایت اول که در سیرت پادشاهان هست. بریم با هم بخونیمش. خب سعدی در باب اول، در حکایت اول میگه: پادشاهی را شنیدم که به کشتن اسیری اشارت کرد. بیچاره در آن حالت نومیدی ملک را دشنام دادن گرفت و سقط گفتن، که گفتند هر که دست از جان بشوید هر چه در دل دارد بگوید. وقت ضرورت چون نماند گریز دست بگیرد سر شمشیر تیز. اذا یأس الانسان طال لسانه کالنار مغلوبه یسول علی کلب. ملک پرسید چه میگوید؟
یکی از وزرای نیک محضر گفت ای خداوند همی گوید والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس. ملک را رحمت آمد و از سر خون او درگذشت. وزیر دیگر که ضد او بود گفت ابنای جنس ما را نشاید در حضرت پادشاهان جز به راستی سخن گفتن. این ملک را دشنام داد و ناسزا گفت. ملک روی از این سخن در هم آورد و گفت آن دروغ وی پسندیده تر آمد مرا زین راست که تو گفتی، که روی آن در مصلحتی بود و بنای این بر خبثی. و خردمندان گفتند دروغی مصلحت آمیز به که راستی فتنه انگیز. هر که شاهان کند که او گوید، حیف باشد که جز نکو گوید. بر طاق ایوان فریدون نوشته بود جهان ای برادر نماند به کس، دل اندر جهان آفرین بند و بس. مکن تکیه بر ملک دنیا و پشت، که بسیار کس چون تو پرورد و کشت. چو آهنگ رفتن کند جان پاک، چه بر تخت مردن چه بر روی خاک. بریم برگردیم تفسیرش میکنیم. خب بریم ببینیم سعدی چی داره برامون تو این حکایت. میگه پادشاهی را شنیدم که به کشتن اسیری اشارت کرد. یه اسیری میارن برای پادشاه و پادشاه دستور میده که بکشنش. جلوتر متوجه این موضوع میشید که زبان محاوره پادشاه و اسیر هم با هم یکی نیست. یعنی پادشاه نمیفهمه که اون اسیر داره چی میگه. بیچاره در آن حالت نومیدی ملک را دشنام دادن گرفت و سقط گفتن. حالت ناامیدی بهش دست داده بود جلوی پادشاه. ممکن بود متوجه نشه که چی میگه یا چی نمیگه، اما از وجنات و سکنات متوجه این موضوع بود که دیگه بس که دستور قتلش رو دادن و الان قرار از بین بره و ناامیدانه شروع کرد به پادشاه دشنام دادن، فحش دادن و سقط گفتن. سقط گفتن به معنای ناسزاگویی و بدگویی هست، همون معنی دشنام دادن، فحش دادن. که گفتند هر که دست از جان بشوید، هر چه در دل دارد بگوید. میگه بی خود بی جهت هم نیست. از قدیم و ندیم گفتن کسی که دیگه عرصه بهش تنگ میاد، دیگه مرگو داره جلو چش خودش میبینه، رسیده به آخر خط، نیازی به محافظه کاری نداره دیگه. چه دلیلی داره حرفی رو در دلش نگه داره؟ کسی که دیگه مرگ رو داره جلو چشمش میبینه، عرصه بهش تنگ اومده، هر چی در دل داره بیرون میریزه و حرفش رو میگه. این رو با یک بیت تبیین کرده براتون. میگه وقت ضرورت چون نماند گریز، دست بگیرد سر شمشیر تیز. وقت ضرورت یعنی همون عرصه که بهتون تنگ میاد، دیگه ضرورت داره، دیگه نمیتونید، چاره دیگری ندارید. چون نماند گریز، چون دیگه راه فراری برایتون مسجل نباشه و معلوم نباشه و پیدا نباشه، دست بگیرد سر شمشیر تیز. حتی اگر با یک شمشیر تیز به شما حمله ور بشن، شما ممکنه با دست سر شمشیر تیز رو بگیرید. چون دیگه میگن بالاتر از سیاهی که رنگی نیست. یعنی اگه حتی بخوان با شمشیر شما رو بزنن، ممکن دستتون رو جلوش قرار بدید و این عملکرد کاملا ناخودآگاه هست. چون دیگه راه فراری ندارید، دارید از آخرین امکاناتتون هم استفاده میکنید. حکایت همین فحش دادن است دیگه، چاره‌ای براش نمونده، داره خودش رو تخلیه میکنه دیگه، غیر ارادی است این حرکت. و در ادامه میگه اذا یأس الانسان طال لسانه، میگه وقتی که انسان یأس برش چیره میشه و ناامیدی برش چیره میشه و دیگه عملا راه فراری برش نمیمونه، طال لسانه، زبانش دراز میشه، یعنی شروع میکنه به بیان کردن هر چه در دل داره. کسنور مغلوبه یسول علی کلب، مثل یک گربه‌ای که آسیب دیده و لگدمال شده و ضربه خورده و مغلوب شده. اینجا اشاره میکنه به این که مغلوبه، اما ممکنه هم با همون حالت مغلوب شده دیگه، چون میدونه راهی نداره، به یک سگ درنده هم حتی یورش ببره. ملک پرسید چه میگوید؟ وزیر وزراش بغلش بودن، یکیشون پرسید چی داره میگه؟ این زبونش رو متوجه نمیشد. یکی از وزرای نیک محضر گفت ای خداوند. این ای خداوند گفتن برای اینه که خب پادشاه رو اونجوری خطاب میکردن، خداوند روی زمین میدونستنش. وزرای نیک محضر به معنای خوشرو هست، به معنای مردمدار هست که احتمالاً حالا از جملاتش متوجه میشید وزیر عاقلی هم بوده. یکی از وزرای نیک محضر گفته خداوند همی گوید والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس. یک بخشی از یک آیه قرآنی هست
بهش میگه داره چی میگه؟ این وزیر خوشرو هم که عاقل هم بوده برمیگرده به پادشاه میگه داره میگه پرهیزگاران، این بزرگان وقتی که غیظ دارن، وقتی که خشم دارن، والکاظمین غیظ، یعنی کظم غیظ میکنن، این خشم رو فرو میبرن، سرکوبش میکنن، روش درپوشی میذارن برای چند لحظه‌ای. والعافین عن الناس، و مسیر بخشش رو پیشه میکنن و سرلوحه میکنن، خشمشون رو فرو میبرن و بخشندگی میورزن. یعنی عملا داشت این شکلی وانمود میکنه وزیره، اون یارو داره دشنام داره فوش میده به پادشاه، وزیره اینجوری نشون میده که یعنی او درخواست و التماس بخشش داره میگه بزرگانی مثل شما وقتی خشمگین میشن، اینجوری خشم میگیردشون، خشم رو رها میکنن و بخشش پیشه میکنن. بنابراین ملک را رحمت آمد و از سر خون او درگذشت. پادشاه بیخیال میشه، یه لحظه رحم وجودش رو میگیره با توجه به اینکه میبینه اون درخواست عفو و بخشش داره و از سر خونش در میگذره، یعنی میگه از خونش میگذره، میگه نکشیدش. وزیر دیگر که ضد او بود گفت، این وزیر دیگر که ضد او بود توی این دربار وقتی آورده بودن این رو که حکم بده پادشاه که این رو بکشن، چند تا وزیر اونجا بوده دیگه، یه وزیر نیک محضر بود، این ضد او بودن یعنی نظرش ضد اون یکی وزیر بود. این یه لحظه صداش بلند میشه و بیان میکنه که ابنای جنس ما را نشاید در حضرت پادشاهان بجز به راستی سخن گفتن. یه لحظه بلند میشه رو به اون یکی وزیر میکنه و میگه که در شأن ما نیست در محضر پادشاه به غیر از حرف راست چیزی بگیم، ما داری دروغ میگی. این ملک را دشنام داد و ناسزا گفت. این رو میکنه به اون یکی وزیر میگه این داره به پادشاه دشنام میگه، داره ناسزا میگه، داره فوش میگه، بعد تو میگی اینجوری. ملک روی از این سخن در هم آورد و گفت، روی در هم آوردن یعنی اخماش رفت تو هم، سگرماش رفت تو هم، ناراحت شد از این صحبت وقتی که صحبت این یکی وزیر رو شنید. روی در هم آورد و گفت آن دروغ وی پسندیده تر آمد مرا از این راست که تو گفتی. رو کرد به این وزیرش که به ظاهر داشت راست میگفت، به ظاهر که نه عملا داشت راست میگفت، گفت اون دروغی که اون یکی وزیر نیک محضر، اون وزیر خوشرو به من گفت برای من پسندیده تر بود از این دروغی که تو گفتی. چرا؟ که روی آن در مصلحتی بود و بنای این بر خبثی. میگه به خاطر اینکه اون دروغی که اون گفت یک مصلحتی پشتش بود و این راستی که تو گفتی بر اساس خبث و خباثت بود. خبث به معنای پلیدی هست، ناپاکی هست. داشت میگفت اون دروغ به من گفت ولی میخواست جوش بده این ماجرا رو، من بدون اینکه بدونم این اسیر چه کار کرده فرمان قتلش رو صادر نکنم و با این دروغ جون اون رو زنده نگه می‌داشت، یک جون رو نجات میداد. من رو هم ممکن بود از یک عمل اشتباه برحذر بداره، ممکن بود اشتباه بشه کشتن اون، من همین شکلی دستور دادم که اینو بکشید. اما راستی که تو گفتی یه خبثی پشتش بود، یه پلیدی پشتش بود. تو در حال تو احتمالاً پس از این میخوای تملق منو بگی و از من چیزی نصیبت بشه. و خردمندان گفتند دروغی مصلحت آمیز به که راستی فتنه انگیز. اینجا داره میگه اگر لازم باشه انسان یک دروغ مصلحت آمیز بگه، ببینید بذارید اینو یه ذره بازش بکنیم. دروغ فاسده، اما ممکنه راستی به وجود بیاید که افسد باشد. یعنی دروغی به خودی خود چیز قابل توجیهی نیست، اما ممکنه در مواقعی راستی رخ بده که بیانش حادثه بدتری رو رقم بزنه. بنابراین اینجا داره همین رو میگه دروغی مصلحت انگیز به که راستی فتنه انگیز. آدم مصلحت آمیز یه دروغی رو بگه که ضرری رو شامل حال کسی نکنه، بهتر از اینه که یک راستی رو بگه و یک فتنه ای رو برپا بکنه. در ادامه یک بیت جذاب دیگه میگه هر که شاهان کند که او گوید، حیف باشد که جز نکو گوید. داره میگه اگه کسی در اون مقام و منزلتی قرار گرفته باشه که وقتی به شاه حرفی رو میزنه شاه همون کار رو بکنه، یعنی وقتی داره میره به شاه مشورت بده، به یه بزرگی مشورت بده، در جایگاهی قرار داره که اون بزرگ از مشورت او استفاده میکنه و همون عمل رو انجام میده و همون کار رو میکنه. هر که شاهان کند که او گوید، حیف باشد که جز نکو گوید.
خب وقتی در موقعیتی قرار داری که میتونی به یک پادشاهی، به یک بزرگی، حالا اختصاصیش نکنی، به یک بزرگ یک مشورتی رو بدی، حیف جز چیز نیکو چیز دیگری بگی، حیفه که فتنه انگیزی بکنی. در ادامه میگه بر طاق ایوان فریدون نوشته بود جهان ای برادر نماند به کس، دل اندر جهان آفرین بند و بس. این طاق ایوان فریدون خیلی مفصله، حالا من توی شاهنامه اینا خیلی به هم پیوستن، به شاهنامه به ضحاک ماربردوش برسم حتما بهتون عرض میکنم. بچه کاوه آهنگر رو میخونن بیاد اونجا. یه ضحاک ماربردوشی بود که بر روی دوشش 2 اژدها داشت و هر موقع این اژدهاها و مارها گرسنه‌شون میشد مرض غش رو میدادن به ضحاک و ضحاک غش میکرد و فقط تنها راه چاره این که ضحاک به هوش بیاد و این 2 مار روی دوش او و سردوش او سیر بشن این بود که مغز 2 جوان رو بدن به این 2 مار و این 2 مار بخورن تا ضحاک به هوش بیاد. به همین دلیل بهش میگفتن ضحاک ماربردوش. خیلی مفصل داستانش، داستان نوشته فردوسی هست، از اشعار فردوسی هست که قطعا بهش خواهیم رسید. اما به هر حال فریدون با همدستی افرادی موفق میشن ضحاک رو به کام مرگ بکشونن. اینجا هم داره میگه که بر طاق ایوان فریدون نوشته بود جهان ای برادر نماند به کس، دل اندر جهان آفرین بند و بس. این دنیا واسه کسی نمیمونه برادر، چون هر کاری هم بکنی این دنیا موندگار نیست، فانیه، بالاخره از بین میره، بالاخره مجبور این تن رو به گور بسپاری. پس دل اندر جهان آفرین بند و بس، پس دلت رو به خدا بده و بس. یعنی دنبال این امیال مادی نباش. روی صحبتش به اون وزیریه که داشت راست میگفت، یعنی میخواست راست بگه اما پشتش یک خباثتی پنهان بود، چون احتمالاً پس از این میخواست به واسطه این عمل کردش صاحب چیزی از پادشاه بشه. مکن تکیه بر ملک دنیا و پشت، که بسیار کس چون تو پرورد و کشت. این تکیه کردن که مشخصه، این پشت به معنای پشت کردن نیست، به معنای پشتیبان گرفتنه. میگه به دنیا و این ملک دنیا و این زندگی دنیویت خیلی اینو تکیه نکنین، موندگار نیست. پشت نگیر، او رو، دنیا رو پشتیبان خودت ندون، چون فانیه. چه بسیار کس چون تو پرورد و کشت، یعنی تو الان تو زندگی خودتو ممکن نبینی، فکر بکنی دنیا همش خلاصه شده در وجود تو، ولی مثل تو زیاد رو پرورونده و کشته. چو آهنگ رفتن کند جان پاک، چه بر تخت مردن چه بر روی خاک. یه زمانی که این وقت مرگ بشه، اسرائیل بالا سرت حاضر بشه، تایم رفتنت باشه، اینور اونور نمیشه، این اتفاق میفته و فرقی هم نمیکنه که بر تخت پادشاهی مرده باشی یا بر روی خاک، چون در هر 2 حالت این جسم فانی رو باید تحویل خاک بدی و روحت رو بفرستی بره پیش خداوند که اونجا تازه ببینه چه کردی وقتی در بند جسم بودی. معنی و مفهومی که پشت این هست بهتون نشون میده که سعدی یک دیدگاه رئالیستی داشته. چرا این رو عرض میکنم؟ ببینید کسی که میشینه و به شما پند و اندرز میده، یا برخی از عرفا و برخی از حکما، قاعدهشون به این ترتیب بوده که یک حکم واحدی داشتن. آقا دروغ بده. هست این جمله خیلی جمله معروفیه، جز راست نباید گفت، هر راست نشاید گفت. به غیر حرف راست نمیشه زد، ولی هر راست زیرم نباید گفت. اما اگه شما بخواید خیلی صفر و صدی به این مسائل نگاه بکنید، باید بگید فلان چیز نه فلان چیز آره، این دیجیتاله، این دکمه 0 و 1 داره، خاموش رو آن و آف داره، یا این یا اون. سعدی این شکلی به ماجرا نگاه نمیکنه و کاملا واقعیت گرایانه دنیا رو میبینه. برای همین بر یک طریق خاص نمیسته. این نمیتونه طرفدار ثابت و بیچون و چرای یه قاعده باشه، چون ممکنه در جای دیگه همون رو نقض بکنه. راستگویی ارزش هست، اما ممکنه یه شرایطی واقع بشه که مصلحت در دروغ گفتن باشه و اینجا هم همین رو داره بیان میکنه. این از نادونی در حقیقت سعدی نیست، اما اون تخمین میزنه ممکنه پادشاهی باشه، یا این پادشاه رو حالا از این قالب داستان بیاید بیرون، یک فردی باشه که علم کافی به یک موضوعی نداشته باشه و در مقام تصمیم گیری بر بیاد. حالا شما اگر اونجا در مقام مشورت دادن به او قرار دارید، اگر در اون رابطه علم بیشتری از او دارید،
موظف هستید که مصلحت رو ببینید و اینه که میگم سعدی رئالیستی نگاه میکنه به ماجرا، واقعیت رو میبینه، رأی صادر نمیکنه، واقعا مصلحت سنجی میکنه، مصلحت گرا هست. این مفهوم این که یک دروغ مصلحتی ممکنه خیلی مفیدتر از یک راست فتنه انگیز باشه رو هم ویکتور هوگو هم در بینوایان قبلا مطرحش کرده. اگر خاطرتون باشه یه جایی ژان والژان شمعدونیای کلیسا رو میدوزه، مامورا که سر میرسن کشیش میگه من خودم شمعدونیا رو داده بودم به ژان والژان برای اینکه دستگیرش نکنن. این هم همین قاعده هست، همین حرف رو درش داره، البته این کجا و آن کجا. بنابراین حرفی که سعدی میزنه بر اساس این نیست که روی زشت دروغ گفتن رو بشوره و تمیزش بکنه، نه، فقط ازتون میخواد که واقع گرایانه به مسائل نگاه بکنید، چون حقیقتاً بعضی جاها هر راست نباید گفت. خب امیدوارم که لذت برده باشید از گلستان سعدی. هم حتما اگر دلتون میخواد که با بسامد و فرکانس بیشتر و سریعتر این پست‌ها رو براتون آپلود بکنم در رابطه با گلستان، حتما توی کامنت ها به من بگید، به خاطر اینکه خیلی پروسه ساختش چون خیلی زمانش طولانی نیست، خیلی آزاردهنده نیست و میتونیم سریعتر تولیدش بکنیم و در آینده نزدیک کمتر از 17 روز دیگه رباعیت خیام رو هم شروع خواهم کرد و میریم تو دلش. پست‌های شاید کوتاهی باشه اما جذاب، طوری که بتونید ازش لذت ببرید و سریعتر آپلودش بکنید. بنابراین حتما اگر کانال رو سابسکرایب نکردید همین الان سابسکرایب بکنید و زنگوله کنارش رو بزنید که از بقیه پست‌ها جا نمونید و همینطور اگر قصد حمایتی بیش از این رو هم از ما داشتید میتونید از دکمه جوین هم استفاده بکنید در کنارش که منافعی رو به شما و ما میرسونه و بقیه شبکه‌های اجتماعی ما که بچه‌ها همیشه لیستش رو این بغل میذارن. اگر خواستید جوین بشید درش در دیسکریپشن هم میتونید لینکش رو ببینید، با یک کلیک میتونید عضو بشید در هر کدومشون، مانعی نیست. و اگر قصد همیاری با مجموعه پرژن پوئتری رو هم داشتید که لینک هاش همیشه در اختیارتون هست، داخل ایران آیدی پی، خارج از ایران پیپل. توی پست‌های بعدی هم میبینمتون. به سلامت.